سلام به همراهان همیشگی کانال آینه عبرت. داستان امشب یه داستان جالب و واقعی از دختری روستایی با آرزوهای بزرگه که به خاطر رویاهاش از روستا فرار میکنه و اتفاقات جالبی براش میفته. گلناز دختری زیبا بود که در یک خانواده فقیر و روستایی به دنیا اومد. 3 برادر و 1 خواهر داشت. چند سال بعد از به دنیا آمدن گلناز پدرشون فوت میکنه و مادر به سختی سعی میکنه که از بچه ها نگهداری کنه. اما متاسفانه بعد از مدتی مادر هم دچار بیماری لاعلاج میشه و فوت میکنه. خواهر و برادرهای گلناز همه ازدواج کرده بودن و فقط گلناز مجرد بود. گلناز بعد از فوت مادرش مجبور میشه با برادر بزرگترش زندگی کنه. زن برادرش هم از اینکه یه نونخور به خانواده اضافه شده بود خیلی ناراحت بود و همیشه به بهونه‌های مختلف گلناز رو اذیت میکرد. گلناز توی شرایط سختی زندگی میکرد اما یه رویای خیلی بزرگ داشت. رویاش این بود که ثروتمند بشه و کل دنیا رو بگرده. هر موقع میرفت سر چشمه روستا که آب بیاره پیش دخترای دیگه از رویاهاش صحبت میکرد و همه همیشه بهش میخندیدن و مسخرش میکردن. ولی گلناز همیشه امید داشت که روزی به آرزوش میرسه و با حرفها و طعنه‌های دیگران هیچ وقت ناامید نمیشد و از آرزوش دست نمیکشید. هر روز که میگذشت زندگی براش سخت‌تر و سخت‌تر میشد. زن داداشش خیلی اذیتش میکرد. کتکش میزد. کارهای سخت ازش میخواست. گلناز توی خونه برادرش احساس غریبی میکرد. زن داداشش هم برای اینکه همه رو با خودش همسو کنه پشت سرش بد میگفت و بقیه هم تحت تاثیر حرفاش با گلناز رفتار خوبی نداشتن. بعد از مدتی که گلناز یکم بزرگتر شد، برادراش و زنداداشاش بهش فشار آوردن که باید ازدواج کنی و بری سر زندگی خودت. گلناز دختر قد بلند و بسیار زیبایی بود. همه رو محو زیباییش میکرد. به همین دلیل خواستگارهای خیلی زیادی داشت. ولی هر کدوم رو به یه بهونه‌ای رد میکرد. آخه گلناز آرزوهای خیلی بزرگی داشت و میدونست اگه تو روستا ازدواج کنه باید بشه مثل همون زنها و قید آرزوهاش رو بزنه. برای همین نمیخواست که ازدواج کنه. اما هرچی که میگذشت فشارها از طرف خانوادش بیشتر میشد. تا اینکه مجبورش کردن که با یکی از پسرهای روستا که شغلش کشاورزی و دامداری بود ازدواج کنه. این خواستگار خانواده پرجمعیتی داشت. از اون خانواده ها که همه توی یه خونه زندگی میکردن و مرد و زن به پای هم کار میکردن. همه باید 5 صبح بیدار میشدن و تا شب کار میکردن. مردا کشاورزی و دامداری و زنها هم کارهای خونه. کار خونم انقدر زیاد بود که حتی فرصت فکر کردن نداشتن. روز تعطیل و استراحت هم نداشتن چون کشاورزی و دامداری که تعطیلی سرش نمیشه. از همه تفریح‌ها هم محروم بودن. اما اون زمان و در اون منطقه دختر حق انتخاب نداشت. مجبور بود قبول کنه اما گلناز اصلا دلش نمیخواست وارد همچین زندگی بشه. همیشه توی رویاهای خودش غرق بود. وقتی فشارهای خانواده زیاد شد و با کتک و دعوا مجبورش کردن تن به این ازدواج بده، یه شب گلناز با خودش فکر کرد و یه تصمیم بزرگ گرفت. تصمیم گرفت از روستا فرار کنه و بره تهران که دیگه دست هیچ کسی بهش نرسه و کسی نتونه پیداش کنه. مقداری پول پس انداز کرده بود و بالاخره یک روز صبح که همه خواب بودن نقشه فرارش رو عملی کرد. به دور از چشم همه و یواشکی صبح خیلی زود که هنوز هوا روشن نشده بود بخچه‌شو برداشت و فرار کرد. به شهر رفت و از اونجا سوار اتوبوس به سمت تهران حرکت کرد. بالاخره به تهران رسید. نه کسی رو میشناخت نه جایی رو بلد بود
و نه حتی بلد بود فارسی صحبت کنه. خیلی سخت فارسی حرف میزد و متوجه میشد. هوا کم کم تاریک شد و این دختر توی این شهر بزرگ تنها و سرگردان در خیابانها قدم میزد. شب رو مجبور شد که گوشه خیابون بخوابه. در اون لحظه هیچ فکری به ذهنش نمی رسید و واقعا نمی دونست چی کار کنه و کجا بره و عاقبتش چی میشه. چند شب و روز رو همینجوری سپری کرد. ناامید و پشیمان شده بود. دلش میخواست که برگرده ولی نمیتونست. چون خانوادش به خاطر فرارش عصبانی بودن و نمیدونست چه بلایی سرش میارن. خانواده متعصب و مذهبی داشت. میدونست اگه برگرده و بفهمن چند شب تو خیابون بوده حتما یه بلایی سرش میارن. هرچی فکر کرد دید اگه برگرده اوضاعش بدتر میشه. پس باید دنبال کار میگشت تا بتونه جای خوابی پیدا کنه و شکمش رو سیر کنه. از اونجایی که هیچ جای تهران رو بلد نبود و نمیدونست کجا باید کار پیدا کنه، توی خیابون جلوی خانوما رو میگرفت و ازشون کمک و راهنمایی میخواست. ولی متاسفانه هیچکس زبانش رو متوجه نمیشد. بالاخره با یه خانمی آشنا شد که توی یه کافه‌ای کار میکرد. بهش گفت میبرمت تو کافه، شاید برای نظافت و ظرفشویی بهت کار بدن. رفت اونجا و مشغول شد. چند ماهی گذشت. از اونجایی که دختری زیبا بود اکثر مردا بهش گیر میدادن و اذیتش میکردن، اما مقاومت میکرد. تا اینکه یه روز صاحب کافه که از روز اول چشمش دنبال گلناز بود براش یه شرط گذاشت. گفت یا باید معشوقه من باشی یا نمیذارم اینجا کار کنی. گلنازم که اونجا غریب بود و هیچ کسی رو نداشت از روی ناچاری مجبور شد که قبول کنه و عفتش لکه دار شد. 2 سالی گذشت و صاحب کافه ورشکست شد و مجبور شد که کافه رو بفروشه. گلناز بیکار شد و جایی رو برای موندن نداشت. صاحب کافه هم دیگه توجهی بهش نداشت و ولش کرد. گلناز بازم آواره کوچه و خیابون شد. این بار از ترس مردایی که چشمشون دنبالش بود نمیدونست چی کار کنه. با خودش گفت اگه برگردم روستا هر چقدرم سخت باشه از اینجا بهتره. تصمیم گرفت و برگشت. وقتی برگشت خانوادش برخورد خیلی بدی باش کردن. کتکش زدن و تو روستا شده بود انگشت نمای همه. بهش توهین میکردن و میگفتن باید از اینجا بری و این روستا جای آدمی مثل تو نیست. خلاصه خانواده و اهالی روستا از روستا بیرونش کردن. مجبور شد برگرده تهران، ولی این بار دیگه هم زبان فارسی رو یکم یاد گرفته بود، هم تا حدودی تهران رو بلد شده بود. وقتی رسید تهران به خیابون لاله‌زار رفت و دنبال کار توی کافه های لاله‌زار میگشت. به هر جایی که واسه کار میرفت بهش نظر داشتن و دنبال رابطه بودن. ناراحت و پشیمون بود و اصلاً حال و روز خوبی نداشت. کلاً ناامید شده بود اما راه برگشت نداشت. مجبور بود بمونه تهران و هر طوری شده شکمش رو سیر کنه. برای همین به هر کاری تن میداد. دیگه آب از سرش گذشته بود و هیچی براش مهم نبود. هر بار شب رو با یه نفر صبح میکرد. تا اینکه یه روز که توی یه کافه نشسته بود متوجه میشه که یه آقای جوان که چند سالی حدوداً از خودش بزرگتره زیر نظر گرفتتش و داره نگاهش میکنه. چند دقیقه گذشت بعد اون مرد اومد نشست جلوش و باهاش صحبت کرد. گلناز فکر میکرد این هم مثل بقیه مردا میخواد یه شب و باهاش بگذرونه، اما مرد ازش خواست که در مورد خودش بیشتر بهش بگه. گلنازم شروع کرد به درد و دل و همه ماجرا رو بهش گفت. مرد جوان وقتی بیکسی و خوشقلبی گلناز رو دید دلش به حالش سوخت و از طرفی از اونجایی که گلناز دختری زیبا و قد بلند بود شیفته گلناز شده بود. بنابراین بهش پیشنهاد ازدواج داد. به گلناز گفت گذشته تو برای من مهم نیست. من عاشقت شدم و میخوام که باهام ازدواج کنی.
گلناز شوکه شده بود، نمیدونست که واقعا چی بگه و اصلا نمیتونست باور کنه که این جوان با این شرایط چه قصدی داره و نگران بود نکنه نقشه‌ای براش کشیده. اما با خودش که فکر کردید هیچ راهی نداره. شاید هر چی که باشه بهتر از شرایط الانش باشه. بنابراین درخواست مرد جوان رو قبول میکنه و با این مرد همراه میشه. با هم به خونه اون مرد رفتن. هنوز باور نداشت و تو ذهنش فکر میکرد که این جوانم میخواد ازش سوء استفاده کنه. به خونه که رسیدن متوجه شد که این مرد جوان خودش تنهایی زندگی میکنه. مرد یه رستوران داشت و همون موقع زنگ زد و گفت واسش ناهار آوردن. مرد خیلی با احترام با گلناز رفتار میکرد و ازش پذیرایی میکرد. ناهار رو خوردن و ساعتها کنار هم صحبت کردن. گلناز حس عجیبی داشت و یه لحظه یاد رویاهای دوران بچگیش افتاد و توی فکر فرو رفت. مرد جوان به گلناز گفت من ازت خوشم اومده. منم مثل تو تنهام و به یه همدم نیاز دارم و برام مهم نیست که چه گذشته‌ای داری. شب شد و شام رو با هم خوردن و گلناز به نظرش اومد که این مرد آدم خوب و درستیه. قرار گذاشتن که عقد کنن. گلناز از خوشحالی تا صبح نتونست بخوابه. در طول عمرش انقدر شاد و خوشحال و امیدوار نشده بود. چند روز بعد مرد عاقد آورد و عقد کردن. بعد به گلناز گفت ماه عسل بریم مشهد. رفتن مشهد و حرم امام رضا. اونجا رو به گلناز کرد و گفت قول بده که توبه کنی و برای همیشه مال من باشی و تا ابد در کنار هم زندگی کنیم. گلناز قبول کرد، توبه کرد و قول داد که تا ابد کنار همسرش بمونه. کم کم متوجه شد که این مرد خیلی ثروتمنده و کلی ملک و املاک داره. با خودش فکر کرد که رویاهای کودکیش داره به حقیقت میپیونده. گلناز و همسرش زندگی خیلی خوبی رو شروع کردن. خیلی خوشبخت بودن. به کشورهای مختلف سفر میکردن تا اینکه 2 سال بعد از ازدواجشون متوجه میشن که گلناز نازاست و نمیتونه بچه دار بشه. گلناز از این موضوع خیلی ناراحت بود و میترسید شوهرش رو از دست بده. دکترای زیادی رفتن اما هر کاری کردن نشد و بچه دار نشدن. شوهرش وقتی نگرانی گلناز رو فهمید بهش گفت هیچ اشکالی نداره، شاید خواست خدا بوده که ما بچه دار نشیم. مهم اینه که در کنار هم خوشبختیم. و با هم تصمیم گرفتن که به پرورشگاه برن و یه بچه رو به سرپرستی قبول کنن. پسری که به فرزندی قبول کردن خیلی زیبا و خوش سر و زبون بود و این زن و شوهر رو شاد و خوشحال کرده بود. بعد چند سال این دختر جوان یهو یاد خانواده‌اش و روستاشون افتاد و دلش تنگ شد. وقتی شوهرش متوجه شد به شوهرش گفت دلم میخواد یه بار دیگه به اون روستا برم. اما همش نگرانم که خانواده‌ام و مردم روستا مثل قبل با هم بدرفتاری کنن. شوهرش بهش گفت نگران نباش، با هم میریم. تو همسر منی و به کسی اجازه نمیدم بهت بی احترامی کنه. سوار ماشین بنز شدن و رفتن. وقتی رسیدن شوهرش سریع خودش رو معرفی کرد و گفت همسر گلنازه و گفت کسی حق نداره به گلناز بی احترامی کنه وگرنه بد میبینه. خوشبختانه استقبال خیلی خوبی ازشون کردن، جوری که انتظارشو نداشتن. گلناز خیلی خوشقلب بود و هیچ کینه‌ای از کسی تو روستا به دلش نداشت. همه رو بخشیده بود و به خونه تک تکشون رفت و سرکشی کرد. با دوستای قدیمی که اون زمان تو روستا بودن گرم گرفت و این دفعه دیگه کسی جرأت خندیدن و مسخره کردنش رو نداشت. آدرس خونه رو به همه اهالی روستا داد و هر کسی از این روستا به تهرون میرفت چند روزی مهمون گلناز بود. با دل و جون ازشون پذیرایی میکرد و از اینکه به خونش میرفتن و بهش سر میزدن خیلی خوشحال بود. گلناز و همسرش پسرشون رو بزرگ کردن و واسه دکترا و ادامه تحصیل و همینطور زندگی فرستادنش آمریکا. این زوج سالهای سال در کنار هم زندگی خیلی خوبی رو سپری کردن.
مدام توی سفرهای خارجی بودن و خوش میگذروندن. تا اینکه زمانی که پا به سن گذاشتن، گلناز به بیماری لاعلاجی مبتلا شد و توی یکی از بیمارستانهای تهران بستری شد. چند ماه توی بیمارستان بود و شوهرش هم کنارش ازش مراقبت میکرد. گلناز حالش خیلی بد بود و میدونست که موندنی نیست. رو به شوهرش کرد و گفت میخوام وقتی مردم منو تو روستایی که توش به دنیا آمدم دفن کنی. شوهرش با ناراحتی قبول کرد. مدتی بعد گلناز فوت کرد. شوهرش به قولش عمل کرد و گلناز رو توی روستای خودش دفن کرد. 1 هفته هم به مردم روستا به خیر گلناز ناهار و شام داد. بعد از مرگ گلناز شوهرش خیلی افسرده بود. همیشه می اومد سر خاکش و ساعتها می نشست کنارش و باهاش حرف می زد. تا اینکه 1 سال بعد اونم از دنیا رفت. مردم روستا کنار گلناز دفنش کردن. اونا مال و اموال زیادی داشتن که مقداریش رو برای پسرشون فرستاده بودن و مقداری دیگر رو هم به بچه‌های بی سرپرست بخشیدن. هنوزم مرقدشون توی اون روستا هست و روستایی همیشه یادشون میکنن. همیشه از گلناز به عنوان دختری که آرزوهای بزرگی داشت و از آرزوهاش دست نکشید تا بهشون رسید یاد میکنن. خب دوستای نازنینم، امیدوارم از این داستان واقعی هم لذت برده باشید. این داستان رو یکی از اهالی روستا برای ما فرستاده بود و برای حفظ حریم شخصی اسامی رو تغییر دادیم. اگه خوشتون اومد بدونید که لایکتون بهم انرژی میده. کامنت بذارید و حستون رو نسبت به این داستان بهم بگید. اگه دوست داری قصه بعدی قصه تو باشه، از طریق تلگرام با هم در ارتباط باش. و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.